جلوتر ماجرای تحریم تنباکو، یه سری شورش میشه، یه سری اعتصاب و نافرمانی‌های مدنی میشه و در نتیجه اوناست که انقلاب مشروطه بعد به وجود میاد. به یک باره نیست. الان سالها قبل از انقلاب مشروطه هستیم. تحریم تنباکو. ایران وارد دوره ناآرامی‌ها و شورش‌های گسترده علیه حکومت سلطنتی می‌شود که ابتدا با رد رژیم تنباکو قدرت‌نمایی می‌کند. شرکتی که توسط بریتانیاها به نام سرگور تالبوت ایجاد شده بود. انواع امتیازات رو اینا میدادن به غربیا که بخش‌ها از اقتصاد رو به سامان کنن. چرا؟ چون خودشون شعور، علم و همت کار نداشتن پادشاهان قاجار. بعد فکر می‌کردن اقتصاد اینجوری که کنترات بدیم به خارجی، بعد اون خارجی هم یه پولی بده به ما به عنوان مثلا حق حساب. مثلا شعورشون در این حدوده. اینجا تو قرارداد تالبوت میاد تنباکو رو به اینها میده که این مسئله با اعتراض عمومی مواجه میشه. کل کشور تحت تاثیر این قرارداد قرار گرفت. اخراج جمال الدین از ایران مربوط به این امواج بود. یعنی وقتی میبینی که جمال الدین را با پس گردنی از حرم از عبدالعظیم میندازن بره تو بغداد و بصره، دلیلش اینه که این امواج داره میرسه، نمیخوان دیگه یه رهبر اسلامی اینجا باشه. در مارس 1890 تالبوت امتیاز کشت و تجارت تنباکو را به دست آورد و انحصار آن را برای تمام ایران به دست گرفت. واکنش عمومی علیه امتیاز گسترده بود. رساله‌هایی منتشر شد که شاه را به طمع‌کاری متهم کرد و حتی برخی افراد شاه را به قتل تهدید کردند. پس ببینید قبل از اینی که ناصرالدین رو بکشن، عملاً هم یه عده بهش گفتن به قتل میرسونیمت. و اگرچه گسترش تحریکات به طور مستقیم با اظهارات یا نامه‌های سید جمال که از عراق و عثمانی برای پیروانش ارسال می‌کرد و آنها را به مخالفت با انحصار تنباکو تحریک می‌کرد ارتباط نداشت، اعتراضات او از دید دولت پنهان ماند. ملکم خان در لندن نیز در این کمپین درگیر بود و هر ایرانی که با او یا سید جمال مخاطبه ای داشت به سرعت تحت پیگرد قانونی و زندانی شدند و بسیاری از این افراد شکنجه می‌شدند. ببین اینجا پژوهشگر میگه اون جنبش تنباکو که در ایران شد در واقع تحت تاثیر مستقیم سید جمال یا اون نیروهای ملی نبود، واکنش توده‌ای بود. بعدن اینا روش سوار شدن و الان توضیح میدیم حتی علما روی این سوار میشن، سوار موج شدنه. در واقع این پاسخ توده‌ای مردمیه که به جان آمدن و از دخالت خارجی متنفرن. ملاحظه کنید این موج سواری برخی از این انقلابیونه که روی این مسئله سوار میشن. اینجا پژوهشگر اینو قبول نمیکنه، میگه که اصلا ارتباطی نه با ملکم خان داره نه با سید جمال اسدآبادی داره، ولی خب هر کسی با اینا نامه‌نگاری میکرد اینو میگرفتن و شکنجهش هم میکردن، در حالی که دیدید که این بالا گفت ارتباطی با اون نداره. پس جنبش خود به خودی تا حد زیادی. در آوریل 1891 هنگامی که قیام علیه انحصار تالبوت به شیراز گسترش یافت، یک سید از آن شهر که نقش فعالی داشت به کربلا تبعید شد. از آنجا با جمال الدین که هنوز در حصر خانگی در بصره بود تماس گرفت. اندکی بعد جمال الدین نامه طولانی به یکی از برجسته‌ترین علمای شیعه آن زمان میرزا حسن شیرازی که در سامرا در شمال عراق زندگی می‌کرد ارسال کرد. در نامه خود دخالت‌های اقتصادی اروپا را محکوم کرد و نخست وزیر امین‌السلطان را به بابی بودن متهم کرد. به این می‌خواسته فوش بده به نخست وزیر، هم بهش نگفته مستبده ها، گفته بابیه. یعنی آخرش ذهن یه آدم اسلامی کپک زده است. مثلا اتهام نخست وزیر که این کارهای بدو میکنه اینه که طرف بابیه. آدم حالش به هم میخوره از این گفتمان‌های اسلامی. اندکی بعد با شدت گرفتن شورش مردمی انحصار تنباکو در تبریز تعلیق شد. پیروزی جزئی که مخالفان در استانهای دیگر را دلگرم کرد. خب پس نگاه بکنید اینجا واکنش ها اینه که یعنی بررسی ها اینه که جنبشی که بر علیه تنباکو انجام شد تقریبا همش میشه گفت یک جنبش خود به خودی، مردم دارن واکنش رو میدن به این مسئله در راستای شورش های قبلی که در آستانه انقلاب مشروطه انجام میشه. سید جمال هم اونجا یه سری نامه ها مینویسه، 4 تا روحانی دیگه به نام میرزا حسن شیرازی هم از سامرا یه چیزی میگن، ولی اینا فالوور مردمن. مردم یه کاری میکنن، اینا هم پشتکار اون وسط برای خودشون نامه‌نگاری میکنن. ولی پژوهشگر نوشت که اینها ارتباطی با واقعیت جنبش نداشت.
حالا مثلا اینو بگیر دستت، برو پیش مثلا یه کسی از جمهوری اسلامی صحبت کن، میگه سید جمال و این آخوندا اینا اصلا باعث بیداری ایرانیان بودن، نه تنها اینا نقش رهبری این جنبش رو داشتن، اینا ایرانی‌ها رو بیدار کردن. در حالی که می‌بینی که پژوهشگر مستقل که رفته تاریخ رو بررسی کرده اصلا این حرفا رو قبول نداره. اینکه دو پدیده همزمان اتفاق افتادن باید بررسی مستقل بشه، این دلیلش رو در بیاره. نه آقا، اینا فالوور مردم بودن، مردم از خارجی و عصبانی بودن، جنبش کردن، اینا دنبال اونا دویدن که بگن ما هم هستیم. علما که دیدن مقاومت مردمی گسترده است، بی‌طرفی خود را کنار گذاشتند و انحصار تنباکو را محکوم کردند. این جمله دیگه کار رو تموم میکنه. بذار ببینم صفحه چند کتاب اعلام بکنم. صفحه 64 کتاب دانشگاه کمبریج اینو نوشته، این جمله‌ش هم میخونم: The ulama seeing that popular resistance was widespread abandoned their neutrality. وقتی علما دیدند که حمایت از جنبش تنباکو حمایت مردمی گسترده دارد، بی‌طرفی خود را کنار گذاشتند. پس کسی که رفته روز به روز وقایع رو با دید مطالعه عمیق در آورده، جنبش تنباکو اینی که علما وارد شدن اسکی رفتن روش، به این معنی نیست که مال ایناستا. یعنی خیلی مسئله رو جدی نگیرید، اینا دارن دروغ میگن، شارلاتانیسم میکنن. شما الان ندیدید تو ایران مردم بلند میشن در واکنش به قتل مهسا یا بنزین بلند میشن، بعد این بی غیرت‌های خارج کشور قرقمیش میان؟ مردم به خاطر قرقمیش اینا بلند شدن؟ اینجا هم پژوهشگر بررسی میکنه، میگه چی؟ جمله خیلی جالبه: علما که دیدند مقاومت مردمی گسترده است، بی‌طرفی خود را کنار گذاشتند و انحصار تنباکو را محکوم کردند. پس یادمون باشه اینا همه دروغ‌ها و افسانه‌های انقلاب مشروطه است. وقتی که میری منابع مستقل رو میخونی، چه از رضاخانش چه از علماش، میبینی همه بلند شدن برای اینکه خودشونو گنده کنن، پدرسوختگری کردن. در اصفهان عالم قدرتمندی به نام آقا نجفی علیه شاهزاده ظل‌السلطان که منافع خود را در شرکت بریتانیایی قرار داده بود، چیکار کرد؟ محکومیت‌ها علیه رژیم را رهبری کرد. خب چرا این کار کرده؟ اولا دنبال مردم دویده، دوم اینجا نوشته منافع تجاری محلیش در نتیجه آن قرارداد در خطر بود. خب پس این آقای عالم بسیار معروف به نفع جیبش نبوده این قرارداد تنباکو. اینجا توضیح بیشتری نداده که دقیقاً بیزینس این آقا چی بوده. نوشته منافع تجاری محلی این آقا به نام آقای نجفی در خطر بوده و اومده روی این امواج مردمی سوار شده. پس امواج مردمی مخالفت با تنباکو رو اینها ایجاد نکردن. مثل این اپوزیسیون دلقکی که ما داریم اینجا، اینا اومدن روش اسکی کردن. البته ظاهرا در اسکی کردن خیلی موفق‌تر از این دلقک‌های فعلی بودن و کاراشون اثرگذارتر بوده. نگاه بکنید در ادامهش می‌بینید کاراشون اثرگذار بوده، ولی یادمون نره که در استارت این نبودن. چون در بعضی از انقلاب‌ها دیدید دیگه، مثلا نیروی انقلابی انقدر قدرتمند بود که استارت میزد، خیزش ها رو استارت میزد، اعتصاب ها رو استارت، خیلی قدرت میخواد، ولی اینا بهره برداری کردن. فرق این دوتا مهمه. بعد دلیل این آقا هم که وارد شده چی بوده؟ میگه نفع شخصیش بوده. آقا نجفی منافع تجاری محلیش به خاطر این قرارداد به خطر افتاده بوده. نامه‌های جمال الدین تنها باعث شعله‌ور شدن بیشتر مخالفت‌ها شد. یعنی از اینجا می‌بینیم که این علما اثر داره کارشون. باید طرف انصاف رو بگیریم دیگه. من از جمال الدین اسدآبادی اصلا خوشم نمیاد، ولی اینجا پژوهشگر نوشته که نامه‌های ایشون کمک کرد به شعله‌ورتر شدن مخالفت‌ها. در سپتامبر 1891 از سامرا میرزای شیرازی به ناصرالدین شاه نامه نوشت و از او درخواست کرد که اروپاییان را از بخش‌های اقتصاد ایران خارج کند، از بخش‌های مرکزی اقتصاد خارج کند. این مداخله سیاسی توسط یک عالم برجسته شیعی که به دلیل زندگی در امپراتوری عثمانی از دسترس مستقیم دولت ایران هم خارج بود، دروازه‌های جدیدی به سوی یک قرن ارتباط سیاسی بین عراق و ایران باز کرد. یعنی میگه این اقدام که یک کسی بلند بشه از عراق، از حرم‌های اونجا در مورد سیاست ایران فتوا بده و به شاه ایران صحبت بکنه، این یک مسئله جدید بود، چون هم اینها دارای فالوور بودن بین مسلمانان ایرانی و هم از سرکوب مستقیم حکومت ایران برحذر بودن. نمیتونست حکومت ایران را مستقیما سرکوب بکنه و این میگه یک وضعیتی رو ایجاد کرد که
دیگه شد یه کنشگری سیاسی این برای خودش. از اون زمان آتیش کردن این مسئله رو. تحریم امتیاز تنباکو در پاییز 1891 در اصفهان آغاز شد. یعنی عملاً وارد این شدن که دیگه کسی تنباکو مصرف نکنه و به تدریج این پیام در سراسر کشور منتشر شد. فتوایی منسوب به میرزای شیرازی صادر شده بود به این شرح: به نام خداوند بخشنده مهربان، از این پس مصرف تنباکو و دخانیات به هر شکلی جنگی علیه امام زمان عجل الله فرجه محسوب می شود. این پیام کوتاه حتی در حرم سلطنتی شاه اثرگذار شد و در آن شاهزادگان و سیغه‌های سلطنتی از آماده کردن قلیان برای شوهران شاهانه خود خودداری می‌کردند. یعنی وقتی این شاهزادگان میگفتن که قلیون وردار بیار، اینا میگفتن خدا ما رو میخوره. اینقدر این اثر داشته. از آن زمان امتیازنامه دیگر معلوم بود که محکوم به فناست. شاه روند ابطال آن را آغاز کرد. ابتدا انحصار تجارت داخلی را لغو کرد، اما به زودی مجبور شد امتیازات بازار خارجی را هم لغو بکند تا بحران‌ها فرو بنشیند. میرزای شیرازی منتظر تایید کتبی لغو امتیازنامه بود و سپس فتوای خود را پس گرفت و استفاده از تنباکو را حرام نکرد. در 26 ژانویه 1892 جارچی عمومی سرانجام اعلام کرد که مردم می توانند با آرامش دوباره قلیان مصرف بکنند و علما آن را حرام نمی‌دانند. حیثیت و منابع مالی تاج و تخت به طور جبران ناپذیری به دلیل لغو امتیازنامه آسیب دید. یعنی حکومت عقب نشینی کرد جلوی جنبش مردمی. این نشون میده که مردم قدرت دارن، حکومت داره امتیاز میده. همونطور که نیکی کدی اشاره میکند، لغو امتیاز منجر به وابستگی بیشتر شد، زیرا این بار خزانه دولتی خالی‌تر شد و برای تأمین منابع مالی حکومت جایی به جز گرفتن وام‌ها از روسیه و انگلیس نداشت. میگه درسته که این حرکت قدرت مردم رو نشون داد، ولی وابستگی رژیم قاجار به قوای خارجی رو بدتر هم کرد. چرا؟ تا حالا کشور رو میفروختن، زمین میفروختن، امتیاز تجاری میدادن، دیگه الان هیچی، هر کاری بکنی هم نمیشه. مستقیم رفتن به انگلیس و روسیه گفتن پول بده بیاد، وام بده. بعد وام های کلام گرفتن، کاملا دیگه شدن غلام حلقه به گوش. الان هم همینه ها. الان ببین خامنه‌ای و رفقا اینا نوکران روسیه و چینن. خیلی فکر نکنید وضعیت متفاوته. نه، همین حکومتی که به مردم خودش تکیه نکنه یه جا باید تکیه کنه. اونجا کجاست؟ استبدادهای خارج کشور یا حکومت‌های خارج کشور ممکن استبدادی هم نباشن. در همین حال پس از فرار از دست پلیس عثمانی در بصره، جمال‌الدین به لندن فراری شد. جمال‌الدین که شنید این نامه‌ها اثر کرده تو ایران، کشور اصلیش همون ایران دیگه، بقیه رو دروغ گفت، عربم، افغانی هم، همه رو غلط اضافی کرد، تاکتیک زد. دید تو کشور اصلی خودش ایران مردم اومدن کارایی کردن، شاه عقب نشسته، فرار کرد اینجا از حصر خانگی که در بصره بود. به لندن سفر کرد و به ملکم خان پیوست. این دو نفر شرحی بسیار لیبرال از مبارزه علیه تنباکو بازنویسی کردند. شرحی از مبارزه برای عدالت اجتماعی بدون اینکه اسلام مانعی برای آزادی‌های دموکراتیک شود. یعنی اینا نوشتن این مانیفستو. از یه طرف اندیشمند لیبرال به نام ملکم خان، از طرف دیگه اندیشمند اسلامی به نام سید جمال با همدیگه نشستن، یه متن مشترک نوشتن. گفتن آنچه در ایران اتفاق افتاده ترکیبی از اسلام و لیبراله و این اسلامی هم که ما داریم میگیم هیچ مشکلی با دموکراسی نداره. پس میبینی اون همکاری که سالها بعد اسلامیون و لیبرال ها و ملیون در انقلاب مشروطه انجام میدن، ریشش اینجاست. این مانیفستا رو دادن بیرون. این آشتی یا این همکاری راهبردی یا این ائتلاف شکننده که بین این نیروها بعداً ماده میشه، اول توسط روشنفکراشون تئوریزه شده. آنها استبداد شاه را محکوم کردند و از انگلیسی‌ها خواستند در مبارزه با ظلم کمک آنها باشند. این هم یه نکته دیگه است. در انقلاب مشروطه مگر غیر از این بود که کنشگران رفتن در سفارت باغ انگلستان بس نشینی کردن؟ اون یک فاز بسیار مهم بود. چرا این انجام میشه؟ هم اینا، یعنی این روشنفکران سید جمال و ملکم خان، در لندن دارن لابی میکنن با دولت انگلیس، هم دولت انگلیس برای پس زدن
استیلای روسیه به وسیله همون قزاق‌ها دوست داره روسیه رو یه گوشش بپیچونه. اینجا داریم میبینیم که چرا این مسئله داره ممکن میشه. جمال الدین که فریب وعده آزادی سلطان عبدالحمید، سلطان عثمانی رو داره میگه، جمال الدین که فریب وعده آزادی سلطان عثمانی را خورده بود، سلطان عبدالحمید دوم تصمیم گرفت آخرین روزهای خود را در محیطی بگذراند که در آن تعهد او فقط به اسلام است و از سخنان لیبرال و ملیگرا دور باشد. جمال الدین وقتی دیگه داشت به سالهای آخر عمرش نزدیک میشد گفتش که بابا حالم به هم خورد از این لیبرالیسم و ملیگرایی ایرانی، ما یه خالی بستیم، حالا تاکتیک زدیم، بلند شیم بریم عثمانی، اونجا چیز دیگه همش اسلام میگیم، هی اسلام اسلام اسلام. سلطان از آن زمان به بعد به همان اندازه واکنشی مانند شاه ایران رفتار میکرد. یعنی سلطان عثمانی هم نگران شده بود که اینا بلندشن جنبش اجتماعی درست میکنن، اما او به عنوان نماد اتحاد همه مسلمانان علیه استعمار بود. یعنی در مجموع سلطان عثمانی هم مشکل نداره با این آقای سید جمال اسدآبادی، اونم میگه پان اسلامیسم، یعنی اسلام برای همه دنیا، اونم با این نیروی استعماری در جنگه. پس پیام اصلی سید جمال با این عثمانی ها مشکلی نداره. البته این نگران هست که مواد جنبش اجتماعی بشه. در آن مبارزه سید ایرانی موفق شد اندیشمندان آزاد و بابی ها را به خود جذب کند، کسانی که همگی میخواستند استبداد را شکست دهند و ملت های مظلوم را آزاد کنند. در آخرین مکاتباتش با علمای شیعه بین النهرین برای اتحاد مسلمانان در پشت سر سلطان مبارزه میکرد. این آقای سید جمال الدین اسدآبادی دیگه آخر عمر کلا رفته گفته اصلا میدونی چیه، بریم پشت سر سلطان عثمانی، اینه که میبره واسه ما پان اسلامیسم رو انجام میده. و از آنها خواست تا شاه ایران را برکنار کنند. فشار ایران به طور فزاینده اصرار میکرد و در نهایت در سال 1895 دولت عثمانی موافقت کرد تا 3 نفر از سرسخت‌ترین مخالفان میرزا آقا کرمانی، حسن خبیرالملک و شیخ احمد روحی را دستگیر کند، ولی سید جمال اسدآبادی را دستگیر نکردند و او حمایت ویژه داشت. او 2 سال بعد در استانبول درگذشت. خب پس فهمیدی چی شد؟ زمانی که شاه رو ترور کردن، آقای ناصرالدین شاه رو، دولت ایرانی فشار بزرگی گذاشت رو دولت عثمانی که این نیروهای لیبرال یا این آقای جمال الدین اسدآبادی که آتش می‌سوزونه رو برگردون ایران. آقای دولت عثمانی اومد لیبرالا رو برگردون و اعدامشون کردن، ولی سید جمال رو نداد بیاد. چرا این کارو نکرد؟ چون سید جمال اسلامی بود و پان اسلامیست بود و اینا، گفتمانش با دولت عثمانی یکی بود. اینا همه درس‌های تاریخ ها. اینا وقتی تو تاریخ تو اینا رو می‌بینی باید اینا رو باور کنی. پس مهمترین دلیلی که تو متحد پیدا می‌کنی چیه؟ البته که دشمن مشترک مهمه. دیدی که عثمانی پناه داد به لیبرال ها و میلیون ایران، ولی زمانی که تو فشار قرار گرفت اینا رو فروخت. کی رو نفروخت؟ اون کسی که هم دشمنش مشترک بود باش، هم گفتمانش باش یکی بود، اونو نفروخت. پس تو ممکنه وارد ائتلاف شکننده بشی با کسی بر اساس اینکه دشمن مشترک دارید، ولی اگه هوا پس باشه تو رو میفروشه. کجا تو رو نمیفروشه؟ در واقع احتمال فروختنت میاد پایین‌تر. جایی که نه تنها دشمن مشترکه بلکه آرمان شهر هم مشترک، اصلا یه چیز میگید، یه چیز هستید ماهیتا، اونجا وضع خیلی بهتره و میتونی با آرامش بیشتری کنشگری بکنی تو اون کشورها یا تو اون اتحادهایی که بستی.